یک زن گو که یا دختر موی سر خدا کم میکنه به خاطر که موی سرش میرود، چی حکم داره؟ جایز نیست مولوی صاحب. اگر در سرش دانه برآمد او بازو به خاطر تداوی موی سر خود کم کنه، فقط جای دانه جای عملیات پروا نداره، ضرورت است. خب که بدون امی عذر عملیات اگر یک زن که موی سر خود کم میکنه بندازی اینمی بند گوش او در حج د عمره اجازه اینمی قدر کم کنه، که دیگه اضافه اجازه نیست، بالکل اجازه نیست. این باز که تشبه به مردها می اگر عذر بود عذر مرض باز شریعت میگه لیس علیکم فی الدین من حرج، یعنی عذر پروا نداره. اللہ می فرمایا وَإِن مِّنْ أُمَّةٍ او نیز گو کہ چمت اللہ خلا فیہا نذیر، مگر گو کہ تیر شده دمی قریه نذیر من نبی منذر پیغمبری ترساننده. و یکذبوک اگر اینا گوی که تکذیب تو را میکنن پیغمبر تسلیت میتا فقط من فصبر صبر بکو فقط کذب الذین من قبلهم یقینا تکذیب کرده بودند کسانی که پیشا از کفار مکه تیر شدن. جاءتهم ما مدد بود بنها رسول پیغمبرانشان بالبینات با معجزات آشکار و واضح یا بدلیل عقلی و بالزبور او بصحیفه ها و بالکتاب المنیر با کتاب های کلن کلن. مراد از زبور گو که کتابی واعظ و نصیحت صحیفه او مراد به که از کتاب منیر کتاب کلام تورات و انجیل و زبور. ثم اخذت الذین باز ما گرفته بودیم من کسان را کفر که کافر بودن فکیف کان نکیر چگونه بود انکار مثلا عالم ترایتون ببینه مخاطب ان الله یقین الله انزل فرود ورد من السماء از طرف اسمان ما نابرا فاخرجنا پس مگو کی بیرون وردیم به بسبب می باران ثمرات میوه مختلف الوانها کی مختلف از به رنگ های میوه و من الجبال او ما فرید مسکوها جدد بیدون جددون بعضی گوی که پرچه ها بیدون سفید این بعضی گوی که کوه هست که رنگی سفید است یا جددون بیدون گوی که مولی سبراهای مختلف و حمرون او بعضی کوه ها گوی که سرخ است مختلفون الوانها که مختلف رنگ همی کوه ها رسی کن بعضی سفید بعضی سرخ بعضی مولی سے سیاه و غربی بو او وکی بعضی وکی کوها غربی بو سیاه سودون زیاد سیاه غربی جمع غرب زاغ بیگه زاغ سیاس نه گوکی نو بعضی گوکی مثل زاغ واری گوکی زیاد سیاه می باشه رنگش. و من الناس ایم دلیل وحدانیت سانگس خو مختلف رنگا الله برشند. و من الناس بعضی می جواهر سیکون موریسم زبروت و زبرجد و یاقوت و عقیق و طلا و نقره. و من الناس بعضی از مردم دواب او گوکی از حیوانات ولا نامه دواب چرپایا ولا نامه چرپایا مختلف دواب منا زنده سر حشرات الارض کی سر زمین میگرده انعام منا عام چرپایا مختلف الوانه مختلف سیز رنگش رنگهای انسان مختلف رنگهای چرپایا رنگهای حیواناتی حشرات زمین كذلك چنانچه اختلاف الوان میوه ها او اختلاف گوکی رنگهای گوکی جبال کوها اختلاف گوکی رنگهای انسان ها چرپایا آس امی رقم كذلك انما یخشى الله نکوها مختلف شد مثل رنگهای میوه ها واری. انما یخشى الله یقینا می ترس از الله من عباده جمله بندگانش العلماء او علماء د جمله بندگان الله از الله کی زیاد می ترسن کی می ترسن علماء. خو مولی شبکه کسی بگه تمام علماء خو نمی ترسن در اینجا مقدکی مقصود توصیف و تعریف آن علماء است که علماء حقا نیست حق میگه اون نمو از علماء ترسن. علماء سو علماء که حق باطل میگه باطل حق بخاری را یاد دارو ترمذی را یاد دارو قرآن را تفسیر میکنه عالم سو عالم بد عالم جاهل عالم گمراه. امیر کم علماء سو یهود داشتن یعنی بل امین باعورا شیخ برسیسا او دیگه اوگا کی کعب بن اشرف مالک بن سیب پنهاز بن عزورا رفاع بن زید بن تابوت اینا علماء یهود بودا. علماء حقانی بودن یا علماء سو بودن نی
عبدالله بن مبارک سے میفرمایا اهل افسد الدین الا الملوک و احبار سوء، دین را خراب نکردن میگه مگر بادشاها خراب کردن، دین را که هلاک کردن که علمای سوء هلاک کردن. دین اسلام که به اسلام و دین نقصان رسیده که از دست بادشاها چه کنم بدبختاره. خدا مسلمان میگن ریشکل نکتهی در گردنش لواطت جایز میکنه، نکای بچه را که بمرای نکاح جایز، غلامی که کفار که دینا اونا خراب. او گدوگا علمای سو که حق باطل میگه باطل حق. جهاد علی امریکایا او که جهاد نبود، جهاد نبود. او که فدایی گو که کردن گو که او انتحاری بودا، او جهاد نبود. اما جهاد علیه مسلمان جهاد، جهاد علیه مجاهد جهاد، جهاد علیه طالب جهاد، جهاد علیه آن کسی که علیه کلمت الله را میخواست بخاطر نمی نظامی که پیل هالموسم ما و که زیر می نظام قرار داریم بخاطر می نظام قربانی میداد و که سری اونا که نمقابل اونا جهاد بودن، نمقابل امریکا اونا دوست بودن، اونا دیوال بودن، اونا که خدمتگارای ما بودن، سری ما حق داشتن که میمانی ما است، باید ما اینا را میمانی میدادیم، اینا را که ما راهنمایی بکنیم، ما حفاظت اینها را بکنیم. اینا چی میگه؟ اینا را چی میگه؟ علمای سو. مردمی که ذهنیت فاسد میتا علم سو میتا، مردمی که را که ذهنیت نیک میتا علم حقانی میتا. بلی لحاظ خدا از علمای حقانی استفاده بکنید، به درس آنها گوش بگیرید. علمایی که میفهمی که دین خدا پروخت، ایمان خدا پروخت، مذهب خدا پروخت، حیا عزت خدا پروخت، خاک خدا پروخت، به زبانش یک چیز گفت که در دلش دیگه چیز بود. اگه خدا مولی صاحب زیر پلاو چی برآمد؟ چی؟ مولی برآمد. آفرین. بعد بفهمیم که آن مرا کمی ولی بفری بتا امی مدعیان امی رهبرای ما کی رهبر بود، نه رهبرای جهادی، رهبرای منی لا نتقول چی رهبرای جهادی بگویم. ولی بعضم که بگا پای اونا مفری بخوریم، امی عقل دماغ امی وجدان امی ایمان کجا می باشه؟ بس چه وقت باید هوشیار شویم. وهل افسد الدین الا الملوک و احبار سوء. نو سوال در اینجا بود که چرا که می بعضی علما خواست الله میگه میترسن اویجا خونه میترسن بعضی علما. نو مراد از علما کدام علماست؟ حقانی. حق که حق میگه باطله اونا از الله میترسن. حق که از الله که ترسید حق میگه، از الله که نترسید حق باطل میگه باطل حق. در روز قیامت در حدیث مبارک میں اللہ سبحانہ وتعالی من میکنه که منبر نور حاضر کنین پریشان میاره. بعض الله میگه علمای حقانی بخیزن، علمای حقانی بخیزن، بعض اونا میخیزن، میفرماید که شما سر منبر نور بشینین تا وقتی که مردم محاسبه شما جای بشینین. انی لم ازا یا معشر العلماء انی لم ازا علمی فیکم لاعذبکم اذهبوا الى الجنه فقد غفرت لكم. ای علماء، ای علمای حقانی که شما علمای حقانی بودین، حق باطل میگوتین، ما که علم خدا به شما داده بودیم صفت علم برای ما صفت معزز قابل قدر است. ما علم خدا که به شما داده بودیم امروز شما را به امر صفت خود شما را عذاب نمید، برید که ما گناهتان بخشیدیم. اما علمای سو الله سبحانه و تعالی اینا را میاندازه در دوزخ که مولوی شکمایشان میبراید. میتو ایوگا که از شکم رودیش در داور میخوره، مثل که مرکب از گوی که طبیله خود از مختبیله خود چی میخوره؟ داور میخوره.